دوستان درود و شبتون بخیر. داستانی که میخوام امشب براتون نقل کنم داستان حیلة النساء یا مکر زنان، یکی از داستانهای قدیمی بسیار زیباست و امیدوارم مورد پسندتون واقع بشه. آوردند که مردی بود پیوسته تفتیش مکر زنان میکرد و او مردی فاضل و دانشمند و جامع علوم بود. همیشه احتیاط از مکر زنان کردی و ایشان را محل اعتماد ندانستی و اعتماد بر قول ایشان ننمودی و گفتی زن چه وجود دارد که مکرش باشد و زنان ناقص عقلند. و کتابی تمام کرده بود از مکر زنان و آن را حیلة النساء نام کرده بود. هر کجا از مکر زنان دیده یا شنیده بود در آن کتاب جمع کرده و همیشه در جستجوی حیله زنان بود تا وقتی که در اثنای سفر به قبیله بنی اسد رسید و چون شب بود نزدیک آن قبیله فرود آمد و بر در خانه یکی از آنها رفت که صاحب خانه در خانه نبود. ناگاه از آن خانه زنی بیرون آمد در غایت حسن و جمال و در نهایت غنج و دلال که از روی زیبای او خورشید رشک می برد. آن زن دید جوانی غریب بر در خانه او فرود آمده. پیش رفت و سلام کرد. آن مرد جواب سلام او را باز داد و مرحبا گفت و چون زن را مثال گل شکفته دید گفت ای زن، مهمان دوست داری؟ زن گفت مهمان هدیه خداست، چرا دوست ندارم؟ شفقت کن و به درون خانه درآی. پس او را به خانه بردی و ماحضری که داشت بر طبق اخلاص نهاده گفت رسیده رسیده خود خورد. مهمان چیزی بخورد و گفت ای عورت، تو مهمانداری از که آموختی؟ زن گفت از آنجا که حضرت رسول می‌فرماید من اکرم ضیفه فهو معنی و مع ابراهیم فی الجنه. مهمان دلیل بهشت است. آن مرد تعجب نمود که زنی به همه جهت آراسته بود. بعد آن عورت به کار خود مشغول شد و آن مرد هم به مطالعه کتاب مشغول گردید. زن پرسید این چه کتاب است که به جد تمام مطالعه می کنی؟ آن مرد به میل تمام نگاهی به زن کرده بخندید و گفت نام این کتاب حیلة النساء است که من جمع کردم. چون زن این سخن بشنید گفت ای مرد، عجب کاری کرده ای؟ مثل تو مثل آن مرد است که آب دریا را به غربال پیمانه می کرد. اگر مشتی از آب دریا برداری از آن چه کم می شود ای برادر؟ از مکر زنان شیطان عاجز است. بیهوده خود را رنجه مدار و در عوض اوقات خود را به طاعت و عبادت صرف کن. آن مرد چون این سخن بشنید به فکر فرو رفت و حیران جمال و کمال آن زن شد که ناگاه آن زن برخاست و به درون اتاق دیگر رفت و جایی معین کرد تا آن شب بخوابد. روز دیگر زن پیش مهمان آمدی و به شیرین سخنی گفت ای خواجه، می‌خواهی شمه ای از مکر زنان به تو نمایم تا بر تو معلوم شود از عهده این کار بر نمی آیی و کتاب را بشویی؟ مرد گفت ای نازنین، هر چه بگویی از شما می آید. پس زن برخاست به اتاق دیگر رفت و خود را بیاراست و مانند کبک خرامان بیامد و برابر مهمان نشست و ناز و کرشمه آغاز کرد و به عشوه و غمزه تیر ناز بر کمان نیاز نهاده به هدف سینه مهمان راست کرد. شعرهای مناسب حال می‌خواند چندان که دل او را در بند کمند خود دید و دانست که تیر بر نشانه خورده است. پس او را به خلوت بردی و هنگامه ناز و نیاز با او گرم کرده.
آن مرد عاشق و بیقرار بیتاب او گشته با خود گفت من غلط کرده بودم که اعتماد بر قول و فعل زنان نمی کردم. زن به این خوبی و لطافت و نزاکت و زیبایی در جهان بوده است و من از این معنی غافل و از این فیض بهره نبردم. پس محو جمال او شد و گفت ای جان جهان و ای سرو روان و ای گل رخ پسته دهان ای مونس دل و جان، بگو مرا چه باید کرد و سرانجام کار من چون خواهد بود؟ زن گفت ای خواجه تو را چه واقع شده؟ تو مرد عاقل و دانشمندی و صاحب کتاب حیلة النساء، چرا سراسیمه شده ای؟ پس مرد به عجز و زاری در آمده اظهار عشق کرد. در این سخن بودند که کنیزی در آمد و گفت ای بیبی چه نشسته ای که خواجه رسید؟ زن مضطرب شد از جای برجست و آرایش خود را به هم زد و به کنار کشید. مرد چون آن حال بدید عشق از سرش بیرون شد و گفت ای جان من چه واقع شده که مضطرب شدی؟ گفت شوهر من 3 روز بود به شکار رفته بود، الحال آمده، هرگاه ما را در یک جا ببیند البته ما را هلاک خواهد کرد. مرد چون این سخن بشنید بترسید و گفت مرا چه باید کرد؟ زن گفت برخیز و در این صندوق رو یک لحظه قرار گیر تا ببینم چه می شود. آن مرد میان صندوق رفت و زن در صندوق را قفل کرد و شوهرش رسید. زن جلوی شوهر رفت و او را گرفته خندان به اتاق آمدند. زن و شوهر پشت به صندوق پهلوی هم نشستند و از هر جا سخن می رفت. یک مرتبه حرکت به صندوق داد این بیت بخواند مزن در واطی مکر و حیل گام، که از مکر زنان افتی تو در دام. شوهر گفت چه واقع شده؟ زن گفت بدان که دیشب جوان غریبی بر در خانه ما فرود آمده بود. من او را تکلیف کرده به خانه آوردم و آنچه مقدور بود از طعام برای او بردم و او را مرد دانای و فاضلی دیدم که کتابی مطالعه می نمود. از نام کتاب پرسیدم، گفت حیلة النساء است که خود جمع کردم. من چون این سخن شنیدم غیرتم به حرکت آمد، گفتم تو کی از عهده این کار بیرون میایی؟ او تبسم کرده. من گفتم میخواهی شمه ای از مکر زنان به تو بنمایم؟ پس به اتاق دیگر رفته آرایش کرد و آمدم در پهلو او نشستم. آن جوان در میان صندوق همه را میشنید، دلش به تپش آمده بود. شوهر گفت راست میگویی یا شوخی میکنی؟ زن گفت دروغگو دشمن خداست. شوهر گفت پس آن مرد چه شد؟ گفت چون او را دیدم به علم خود مغرور است، خواستم به او بنمایم که مکر زنان به کتابها راست نیاید. با او خلوت کردم و دل او را به ناز و عشوه بردم. هنوز مطلب تمام نشده بود که تو آمدی و عیش او را منغص کردی. او را ترس تو در صندوق کردم. آن بیچاره در میان صندوق شنیده آه از دل برکشید و مثل بید بر خود می‌لرزید. نزدیک بود رشته حیاتش قطع شود. با خود گفت الحال پاره پاره‌ام می‌کند و شهادتین بر زبان جاری کرد. چون شوهر این سخن بشنید به جوش و خروش افتاد، گفت کجاست آن نمک به حرام که سزای او را بدهم؟ و بسیار غضبناک شده بود. زن گفت اضطراب مکن، جای دوری نرفتی و در همین جا حاضر است. شوهر شمشیر کشید، از سر خشم بلند شده به زن گفت زودتر نشان ده تا او را قطعه قطعه کنم. بیچاره در صندوق قالب تهی کرده بود. زن فی الحال برخاست و گفت در صندوق است، بگیر کلید را و در را بگشا و ببین تا بر تو معلوم گردد. اتفاقا زن و شوهر مدتی بود با یکدیگر جناق کشیده بودند و هیچ کدام از هم نمی بردند. چون مرد در قهر بود جهان در چشمش تاریک شده بود. مطلقاً جناق بیادش نیامد و از قهر و غضب کلید را از دست زن گرفته که در صندوق را بگشاید.
در دم زن گفت مرا یاد و تو را فراموش، جناق را باختی. چون مرد این سخن را شنید کلید بینداخت و گفت لعنت خدای بر زن که شیطان 100 سال در مکر به زن نمیرسد. بارکالله ای مکاره، چه قسم را بر غضب آوردی؟ باید شیطان شاگردی تو کند. و سر آن مقدمه گذشت. گمان کرد که آن گفتگو برای گروبندی بوده و خاموش شد. زن بر سر دلداری آمده بر روی شوهر چون گل به شکفتن آمد و نقل دیگر در میان آورد. و روغن قاضی بر ریش شوهر مالید که تا مقدمه مهمان از خاطر او به در رفت. بعد از آن طعام آورده با هم خوردند. چون لحظه‌ای گذشت به صحبت مشغول شدند و شوهر را به حمام فرستاد و قفل صندوق را بگشود، آن نیم مرده را از تابوت بیرون آورد. پاره شربت در گلویش ریخت. گفت ای برادر، هرچند تو مرد عاقل و کاملی و مصنف کتاب حیلة النساء باشی، پیش از من تتبع نتوانی کرد. این شمه را دیدی؟ اکنون به دانش خود مناز و به عقل خود مغرور مباش. و تو زنان را در نظر نمی آوردی که ناقص عقلند، دیده و دانسته خود را در مکر زنان گرفتار کردی. دیدی چگونه تو را در جوال کردم؟ مرد گفت حقا که شیطان شاگردی تو را نتوان کرد. زن گفت دیدی آنچه میان من و تو گذشته بود همه را به شوهر خود گفتم و تو را باز از مرگ خلاص کردم. پس بدان که هیچ مردی زنی را محافظت نتواند کرد اگر از ترس خدا نباشد، هر چه خواهند کنند. امیدوارم که این داستان تاریخی مورد پسندتون واقع شده باشه.